رفتی کیو ببینی؟ امران مقیس. دروغه. این داره دروغ میگه. بهش بگو اسم پسره رو بگه. کدوم پسره؟ به تهمت زدن که رفتی یه پسر غریبه رو ببینی که اونم با دوستش زدن امران مقیس رو داغون کردن. من اون پسر رو نمیشناسم. اون قرآن بردار بیار. اون وقت بهش بگو دستشو بذاره رو قرآن تا قسم بخوره. ما به جز امران مقیس پسر دیگه ای رو ندیدیم. به جای اون دست رو قرآن میذارم و قسم میخورم که اون پسر رو نمیشناسیم. فقط در حدی اونو میشناسیم که وقتی از سکر میومدیم کراچی تو قطار دیدش. از اون موقع دنبالمون افتاده. اسمش یوسفه.